و جای لغو شد علی زین العابدین. خب اگر دم تاریخ در کار وید خوی بود دم تاریخ درست تاریخت ایده سرانگ ستت چیزا دستت چندی خودم اینی بود اید دیم وقتن شد کد وقتن نوالی بودن دمر چود وروز مذهب نقل نکم از ملود تاریخ فلسفه مذهب فلسفه دین تاریخ دینت داد که چیز مردم قطع سوید اما ایده و خو کور نکنین ایگه میدیس که سوالی مپیز چیزات الاف امامین لوین نل مولانا الافن لوین مولانا الافن لوین نه مثلا جعفر الصادق nou dat سوالین دش راست نفهمم دادی دیور باید تریب دیور جواب دی مردم مرد و دی فکر کن دادین زلزلیک سوالم و دادین زورو سریوز نگاه پینین داد جدی این داد مردم دیفت بیشتین وران نورش چرود ماشم موضوع در باره یک چیز نه در باره شعرت ادبیات در باره قدرت شغنانی وردیم میگن روزی در باره قدرت شغنانیت دیگه شاعرین زیایت مسلمت در باره دیو نقل چیدو اما شد موضوع یک موضوع خب دوستین اچند دیگه سوال سوید پیشتید یا اچه خوی که نختین گفت دیدو و این زمان نقل چیدم و تا ایدو این ستین خویش شد نشتیدو وزن نوردو دویف قبول شیدو ویم قبول شد ماش گپ در آخر نفریب شد اگه وقت دوستین شیدم ویم خوفوت سایه نشتین خب دوستین تمام سوال مسنست ایوات خویش من دستم ایکی دیده دیو افیرین داد سنشتین دیو دیگه دوستین مثل بازیت ویور مثل لوویت ایده نروژین ارجوان سوال ویمد زبان نوشین پیشتین چند روی چیز زیوته لوفدو ورود لوفین ایده ایدادین دنجت ایده ماش خو فرهنگ در پرویه دو خو مذهب فرهنگ دیگه قطع ارالش مکم هر چیز از دیگه بشاند سوید بتر خوزشتو لب بشاند قبول شیدو بتر خویدو آیت و اما ایده کو چیز ده بیگونه است دیگه جایی ترماش مذهب ترماش فرهنگ ترماش زندگی تدید باید رو قبول مکم رو تو مقصد امام اسماعیل بن جعفر الصادق هو اگر امام اسماعیل بن جعفر الصادق سوید دی موضوع یکم اتشته و اگر لیوم ده قلوق فهمتم ده اگر شو ولو بده اتریب کردید خیلی حقیقتا مستریف کردید
اما وقت اوزم خد بس فکر نکم ده وقت تاریخ اسماعیل هم غیری که ازدم تاریخ دفتری دادم وین خودم تا وقت شوین دیگه تا تاریخ که مسواد نشوین تاریخ که تا نفهمی مسواد اونجا بعد هیچ تاریخ اسپیسیالیست نیست بعد این فقط اثر جات وجودیه مو مقصدی که ده دم دیگه سوال دم موضوع قطع یوتیوب مثل اسمو پیش یک بار در باره امامین کرمم چیست کتت دیو زندگی افیره کنند زنده و تا انشان رو پرو اسویت است ما خبر کنم اگه شی چوز نوردیم ده یه امام عصرند و زندگی دیونگا کتت لیودو دی جهت انشان رو در باره امامین زندگی وستا افیره کنم ده ماشا که پدیف تنیتام ایده داد ماشا لیوین داد تن لیوین ماشا تما خوبت وستا باید در پروخ کنم ورو الوقت موسیقی ابتر لیو میده ماش بدخشونند ماش پومیرند از رابطه ابو سعید جای جنتند از ابو سعید شاخمورف بیده فیلسوفت اولیم غل دیگه کامت عمرنده نه نوجیدش یه فیلسوفت یا نواد یه عالم بود یا عام فولکلور خلق فهمت عام تاریخ فهمت عام مذهبی فهمت یا فوق چیزات یا فهمت پس هر چیزی تسلیوش چند مندت گپ در باره به کتابی نیست به کتابی شیدار کتابی آدمی شوید و این لبکات در کار کتابی ده تقسیم چی دو به پامیر تا صدبه اسماعیلین در تصور کوین دکتر خوشنظر پامیرزاده مثل است افیرین داره تصور در باره زندگی عدیمت اسماعیلین بعد اسمی میتین منتمس افیرین نشتین در فیسبوک ده افغانستان پامیر اسماعیلین خونون اسماعیلین زندگی 100 سالند یعنی ده اسیتا عصر 15 تا سر سید عصر 14 تا تیار سید مسلمانین ده از 1921 تا 2021 یا از 1300 خیر صبح تو 1400 دیدن من نوروزم تا 1400 سید دیدن انشان رو دیگه کم و دیفتیمش دوست چق کنم ورو چیز بعد از فاطمیان تا دولت نظاریه یا علموت ایران اشگاه حکومت برپا نسود بشان سوال چیزی ده فاطمیان دورایند یک دیگه دشمن نبود ویفند ده دونگه زرد ویفدید دونگه ویف نابود کشته ده علموت دوران دین اسماعیلین نابود سست
فاطمیان دشمن بیونی و دشمن بوده ده یا عباسیان بغدادیم بود اما علموت دوران ده مجلسی ده از این طرف خلافت بغداد خلیفهین عربین علموت قطع دیون دشمنه از این طرف ترکینند ده سلجوقیین حکومت سا دیو قطع دشمنه یه طرف ایران مردمت مثل ده دادیم فقط سنه ایده وقتند ده ایران هم فهمید ده ایده صفویه وقتند شیعه سوید ده وقت هم فقط سنه ایده سنیه انگه مثل علموت قطعین دشمن یعنی علموت مردمی ارای جبه یا ارای فرانت هم زید شد این دقیقی امزداد ورد ده حکومت نیدن شد در روز وقت این حکومت شد دیو حکومت تا گرجستانیت 500 اما دورایت ده یه سیل جنوبی دورایت ده وین مثل ایداد شیعه آیت اللهین خود بود ایدایی was شیعه آیت اللهین اندوی توی تر چنگیز خان خیز از بیر زره پنویج سپنم پوشا که پنویج خو و پراندی وید شده دیده ای خان بزرگ مغولد مایم از دست باطنیین ده از شابت میت تک میخطی شوفت میده تو یک بار باطنیین نیست نابود دیو که خو یکو بود اولا کو خان دیت سیل جناب چنگیز دیت نه خارزم شارید نه حکومت بغداد خلافت بغداد رید نه اسماعیلی رید خب اسماعیلی این دو وقتا دون قتل این شدی دون لپین دیوزیده ده هلاکو خان یرون شمالن دی شهرن رمید ده کریار کنید اشار زلیرین کریار کنید مردم خیدین کار کنین 80,000 اسماعیلی این شعبان زید یه میتن اسماعیلی ایران ده اکویدیون لبسافت شد ایران 15,000 اسماعیلی رید شد دین زید دین بنست ادخو مذهب بنست ده مذهب بدرس و ده ارنگ تورت مورد سد یدم پومیرندن جوان خونه و خون دادین تو دولت جدوین داد و دولت مهتر چطرول و خونه تا خونه شیین دادین حکومت واد اسماعیل حکومت این داد واد اسماعیل دولتی دام بود اما یک بورت چیزی ده فیضاباد میرین پیدا سوین ده مردم کنیزت غلوم چیدا و آدم پرده و سرسود مردم مالیاتی و نلاگ بچلی بیفتن دو نفردین اندیزین تین تر قشغر یارکند فرغانه تین بعد از ده یاد خوفنون تو بخشی دو وخون تو بخشی دو بعد خوبت که از مردم یه حکومت اسماعیلی هایت تو بخش دیکنی کن دکن امارت بخارا را کن دکن امارت کابل ارد بعد امارت کابل هم خوب ده ورس یاد خوب بعد از ورس بلشوی کن یا دین خوب بخشی کن دب دوستی که خدا هم راست کنین اما افغانستان هنده یکو ظلم ده میر فیضاباد ویچه چوده میر کابل ساد دیدم فرق ده میر کابل زید آدم پرده داد کنیزت علومه نلاک شده دیدم فرق دیگه ایکو تفود دیو کال سنتو این دیو نلاک شد و بعد این بخش دیو شد سوار دولت دین دیو بخش شد اسماعیلیین یعنی ایکی تمت شد دیتید مسخوبت علموت جنوبی دولت بود
Döndüğünde de şu Pakistan'er, döndüğünde de şu Afganistan'er, döndüğünde de şu Xitay'er, döndüğünde de şu Tacikistan'er. Yani vakşura ve şu Tacikistan. Şucuk dev çavur devletten, şimdi mesela dev kal dev patçıydı ona lakin. Hokal da senin tokas dev kalar da buna dediğin. Decat, navaran dod hükümetçiliği okurdu. Dehir mamsat. Kadın demiş maş. İsmail'a kadın dedi yakıcı o ides gibi dedi. Yaman yok kurdu hükümet gibi. Neste corat. İran'ın rejim galüm 15,000. Ter Pakistan'ın ides gibi dehir mi kan Karachi, kan Chatrol, kan Gilgit, kan Honzo, yani Şimal, Badakhşan ve Mesut Salif'in yamart. Ter Hindistan'ın dehir mi yamart. ما شاء الله ما أجيك شيء تصور ده عم ده إكمت يا عم السا إكمت ديون جمس خد صلاة كامة ديون جمس أسديف دقيقين أنت أسديف نستط نوبود ماش سنة كامل مش شكرات كلام دي جهد ولو مسئله تاجیک راست دولت مدام لفت ده ماشام تاجیک زوم مثل چیز بیان ویلو در ماشام تاجیک من دی پیست سمعت سان تاجیک مموم ماشر مرلوده ماشام تاجیک تا دادین تاجیک نیست تا تاجیک نیست ماشام تاجیک نیست خیلی دادین چای در دادین یووا ایت نوردی ستو وده تشلر مموم مرلوده اوزم تاجیک رو دادین نیست خب ما شد سنت وردیم ده دیو درون خلیفم ده ماشم تاجیک دادین نیست دو تاجیک تنها بافت نه اذا شلیفم درو یه تاجیک انداده تی تاجیک ماش تاجیک بد فقط یویبت پشتون بد فقط یویبت ازبک بد فقط یویبت روس بد فقط یویبت فرق نیست دلیور رویم یه روست هم یه روس مرا اوزم باشم در روست هم کنده در روس نیست روس فقط یویبت پس ماش سنا وردیم لیوام بیدارو ماشم یه تاجیک دادنی که تاجیک بیام فقط هم تاجیک اما سنا ماش باید تاجیک بیام چیزی اساس قده خودی وان دیو تاجیک گرد دیو ماش برادران دیو اساسی است ده زف دیوند یه شاخه از فارسی ده تاجیک زف فرهنگ دیوند زندات مرتاد دیوند صورت غام دیوند معرکهین دیوند یبتی اسمعشان جدو خواهی از علامتین ده یک قوم طور دویست ده ارام یک قوم یعنی اکنیک ویتسالیوین یا دائما ملیتین ولید ناتین ویتسالیوید یعنی ده یک مقصد قده شاید دیگه تعریف اندیجوج دیگه ایدنتیتی اندردار شده گویا قوم دلیوین یعنی ملت درون واردین چون قوم زندگی کنین yani Tacikistan je millet Tacikistan Rusin je man Tacik nest Rusin je man Tacikistani Uzbekien je man nest Tacik vadin Tacikistani Uzbek Tacikistani İdizge Uzbekistan darun ikvat Taciken zindagi sakini vadin Uzbek nest vadin Uzbekistani dönçette ya devlet millet nest خب ماشان شد سران ماش مردم دویسم در ماشان تاجیک سران دویسم ماشان تاجیک نیست خب ایده قومند یا ایده ناتیان ده تعریفی که ده ویوند باید یه جغرافیا وید تاریخ ویوند وید فرهنگ ویوند وید اساسا زو ویوند وید اساسا نور ملتين قومين از یک دیگر جدا تسکش زف یا زف نیده اوزوام تی گاب کارن صدادم سالش چی آدم در آلمان زندگی کشت نمیتسی گاب دید اما نمیتسی نساد پس زف اکا زف ده
تونان زویاتا تونان منطقة جاب تريد زوی كايدة توم تشورت صراده يكون زوج مقصد زبون مادری تلوی زبون مادری مثل نوردید وید ملت تعیین کرد اما که از زویده مردم تو مردم هم قدی گپ زدید شد چسید ماشان زو خونانه ریشن زو وخ زو شکوشم زو یزگلام زو خود دیگه زولی گزوین دیگه پالید ماشان زو یکون ماشان کلتورا چه دومه ماش کلتور توجک برادران قطعی بود ماش سور نیست ماش غام نیست ماش مدولوفت نیست ماش دافسوز لوفدو نیست ماش پوشوک نیست ماش تاریخ نیست ماش جغرافیا نیست پس داد ماشان جدو تسوین پس ماش تسرین فردیم خلیفه ماشان توجک ده معنوی ده ایجایی جون ده سیوت لیف در اوزم یک اسم خلقم نیست مثال انجا و می تتار یا ده جون ده خلیف در اوزم روس نیست از روسیه درون زندگی ده معنو راسیسته نیست ده معنو نازیسته نیست ده معنوی ده یه خو فهمد خودشناسه ده معنی خودشناسه معنی دیدید ده خو فهمد دو خو از دیگه انجدو چی دو معنی ده نیست خو مردم مرد خو تاریخ هرد خو مدنیت قدر چی دو ایده اوز اگه اینور تفهمم ده اوزم خوونانه زفت باید نقل کنم اوز خوونانه زفت باید نوشم اوز خوزیف باید ترپرای اوسم ایده معنی تنیست ده وشه چه دوم روی فرصه زبون پالندم نوش به وطن اندوز زندگی کنم تا اوز بزفته نه نوشم ات خوزیفتن تا نوشم ایده معنی تنیست ده اروزم و زفت به وطن بی ارمت چور نه ایده معنی تیده اوز خو زفت ارمت کنم خو قومرد ارمت کنم خواهش کنم ایده یک به تاجیک یا به پشتون یا به ازاره یا به ازبک یا به روس ویم پالنده امرو تو زفیدیون که ترپروتستی ما مثل اکتیست از باید خوزفت شعر نوشم از باید خوزفت نقل کنم از باید حق من وده خوزفت کتاب نوشم ما مثل حق وده خوزفت مکتب شویم فرق نکشت ایده یو قوم زولیکی یا غلایو حق ارقاو هر ملت هم حقی کدی در ده کفکاس شما زولیک قومین ده 200 اولند زندگی تکین 200 یمس نیست 200 خوجگی یمس نیست مویف قومیت نوشیم خب یه دلیلی ده منطقیت علم دلیل و ماشه توجه همیشه وقت مشخونه لیوش تو ما یاداریست مثل موبایل ده لودین از پامیسه لوده یا ارتاجکستان توش فلان ارتاجکستان توش یک بار تاجکستان ساو شوره و دوران دیگه دست گفت خب دادین علامتین ده ماش جدا ست ترغل یا ماش یک جو ستا برغل افغانستان قدر تاجکستان قدر 100 سال نو 100 سال نو ماش 100 پراز دیم خیلی ماش چیز واد توجک هم تنها فهمت ماش دیگر توجک ماش پاسپورت تنها نوشت ماشم خیلی چیزم پراز دی ماش واد یا دولت هم سیاست داد چیزر در توجک نلیوین ماش نمیتونه نلیوین توجک ماش نمیتونه پیدا خود سیاست در تام کش این اسیمیلاسی تیز دنیا دید دستگاه خب دیگه دنیای نند نیست دستگاه اسیمیلاسیش نیست ده خواهی کنه که خلق باید که بتوی زنده رست اسیمیلاسی و ماسیون مدیر دولتی ند اسیمیلاسی تیز ده دستگاهش در ازبکستان ده توجکین ته یکم وی شهری نومین گردینین سوغدن یومین وی ازبک ترکی وی کنین سمرقند کنین سمرقند توشکند
کنن توشکند آهنگران وین شد انگران نصفین شد قرشه کمی که از دم دیتا ایت سر سود دی قوم بنستو خولب دی چیدو ایت فقط جو اینده که سیاست در وشوره در کرده خو ما بنسین نور چیزا ده لیفین خوزه بیند تمام نقل ماکید خوزه بیند گاب مادید نیست دستیم یه آدم وارد حق یه آدم من ده لیف در موند میکم ملت ما موند و باید به ملت توینه بشین مثلا که مثلا صوت طرف افغانستان تلویزیون نیله ده طرف افغانستان یه ایوری رید جیگا ایوری یه وقت یادشو کارتش که شهروند زشتو ایوری من نوشت یه وقت هستم و ایوری یا سلام قد کنین لیورو تو چه گفتی وقت رید جای رخت گشن در کور نسیت تو گشن نوشتم یه چیزی که خود دستانه گفت ادرو تمیش دوست قوم رو تمایدش تمایی که قوم تمام نوشتم خورد گاب نه خیلی کاریتین نیست تاجیکستان رو دوست این ریز فکر نکنم ده واد کاریتین دیون لپاس ماشتی مو کاریتین واد روسیه نمیساز پومیرین دوست دارید روسیه اسیتینه نمیزید دست تاجیکستانش فکر نکنم ده دیون لپ اسیتین ریز جوید ما چه تصمیم ممکن خونه کشت اسیتین مگه می نوشیم یا وقتش نلیوین ده روتون دیگه اسیتینه نتوی تو یه تما دوست که اسیتینه ریز تما شدید تاجیک تما نوشم استناد بخیر خیلی به دلیل گابید دلیل دنیست ایده تو تران تاجیک ملوه تو ترانگ مرد خود اوستر لوفا میده می فاکتورین قطعی از فرهنگ کلتور تاریخ مذهب اوزم نیست تاجیک دوش مرشدیون قطعی مرد دویسی در روزم تاجیک لوفی در روتانان دم پاسپورت تاجیک نفیشه خب لب باشن گپ اوزم که دیست تو قطعی است پس در سمرقند بخارا 90% سمرقندیان بخارایین تاجیک به پاسپورت بازور ازبک نوشتن. پس این واد ازبکه به پاسپورت ازبک نوشتن ازبکی واد ساتو. نیستیم واد ازبک. پس ایمون مثل پاسپورتین تاجیک نوشت یا در افغانستان یا در تاجیکستان. سو نیست درو. ایمون بیسواد تاته چای پیکستان مرده درو. یا هم پاسپورت زاخم تیچوخ به صورت امتیاسته اوره صورت دیگه تدفون مایم دیگه چوش دبین چیزم تنوشت ماش مردم دین دمنومین خطوات سنوشت دادین دیف خنومین این داد نوارداد لوین در اویم منو میکم دستگنست مردم دمنوم خطو نوشت ماشان تاریخ کردند امردین داد ماش تاریخ حرمت نکن ماشان تاریخ کردند اگر ماشان حرمت ماش تاریخ تاریخ ماشار نوشتد ماش تاریخ نوشتد حرمت ماش تاریخ سچوجد یا ماش تاریخ کایه کجا تمامیش تاریخ بدخشان کدن تمامش تاریخ شغنان کن تمامش تاریخ یه چوجن یه وشیاره چوج ده یکی مثل یه وشیاره ده مار نسید دیده اید ماش تاریخ بنستو بمیف سالین کتابه که نوشت دونده اسپراویچنیک یا کتاب تاریخ نیست اسپراویچنیک نومین ومده
سالای آخر سویتت می‌بینیم که نمی‌بینیم که نمی‌شویم فلان رو فلان جان استودنت وجد فلان جان دکتر وجد فلان گویا تاریخ شغنان تاریخ روشان تاریخ شادرا تاریخ اشکاشون تاریخ بخون یا اسپراوچنی و می ماشه چوش تاریخ گویا ماشان غیر کسمی چیزی نیست که زیادن دمیده ماش سرسیت خرق نواشتود سال است شونوما انت فردوس بخود دیوگجی فردوس دیوان بود شونوما دی 12 پید شگنان وجود بیمانی بود شو نفهمچه نه ماشا تاریخ نمیشه کانه ماشا تاریخ نمیشه ماشی حرمت نچوش چای ماش پیخ چه تاریخ نیست. تماش زیاده بود تاریخ تاجیکان فویت کدام درون خبری هم نیست تمام درونند.